برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به درس امروزی خود آغاز میکنیم. درس امروزی ما و شما هم بسیار مهم است و رابطه سوال و جواب است که همراه تمرین ها اگر حل کنیم انشاءالله برای ما شما آسان می شود. به طور کتاب درس هشتم است، اما به طوری که ما و شما آغاز کردیم درس هفدهم و یا شانزدهم است. الدرس الثامن، درس هشتم. هذا الرجل تاجر وذلك الرجل طبيب. این شخص تاجر است و آن شخص دکتر است. ببینید در اینجا اشاره برای قریب و اشاره برای بعید هم استعمال شده. اصل من و شما را در اینجا اشاره میکنه که به طرف اسم اشاره قریب هذا که شما میبینید و اسم اشاره بعید که شما میبینید ذالک است، که شخصی که دور باشه یا هر چیزی که دور باشه با او اسم اشاره للبعید و للقریب هم استعمال میکنیم. برای دور ذالک مذکر و تلک مؤنث، و برای قریب هذا مذکر و هذه برای مؤنثه. اسم التاجر محمود و اسم الطبیب سعید. در اینجا یک نکته دیگر را هم در ذهنتان بگیرین. وقتی که حمزه در میان کلام بیا، در مابین کلام بیا، آن را حمزه وصل، یعنی حمزه بر دو قسم است، یکی وصل یکی قطعی. حمزه وصلی که در میان کلام باشه و حذف می شود. حمزه در میان کلام قسمی که اسم التاجر محمود و اسم الطبیب و اسم الطبیب نمی خوانیم، چرا که حمزه وصلی است، در میان کلام بیاید، در میان جمله بیاید، حذف می شود. مثلا الحمد لله رب العالمین، ربی العالمین نمی خوانیم، حمزه را حذف میکنیم. این حمزه وصلی است. و حمزه قطعی آن را میگه که آن حذف نمیشه، خواه در شروع کلام باشه در بین کلام. مثلا اقرا خواندیم ما شما اقرا، ما شما نمیتونیم که حمزه را حذف کنیم، چرا حمزه قطعی است. و همچنین اسم التاجر حمزه را خواندیم. اسم التاجر محمود، نام تاجر محمود است، و اسم الطبیب سعید، و نام دکتر سعید است. هذا البيت للتاجر وذلك البيت للطبيب. این خانه از تاجر است و آن خانه از دکتر است. ببینید اسم اشاره قریب و بعید را استعمال میکنه در این جمله. بیت التاجر امام المسجد یا بیت الطبیب خلف المدرسه. خانه تاجر در پیش روی مسجد است و خانه دکتر در عقب مدرسه است. لمن هذه السيارة ولمن تلك. این موتر از کی است و آن همچنان، یعنی که موتر قریب باشه یا بعید یا دور برای آنها استعمال کرده. سیاره مؤنث است، از این خاطر هذه اشاره مؤنثه استعمال کرده. هذه السيارة للطبيب وتلك للتاجر. این موتر از دکتر است و آن از تاجر است. هذه السيارة من اليابان وتلك من امریکا. این موتر قریب، اشاره به طرف قریب است. این موتر از ژاپن است و تلک من امریکا و آن موتر از امریکا است. تمارین: اجیبوا عن الاسئله الاتیه. سوالایی که در زیر میاد اینها را جواب بدین. اصل این کار خانگی است که باید شما حل کنید و به خاطر تمرین ما میخواهیم که حل کنیم تا برادران و خواهران همچنین در ذهنشان این را بگیرد و یاد بکنند. من هذا الرجل و من ذلك الرجل. من هذا الرجل، این شخص کی است و آن شخص کی است. بازم ببینید در این بحث اسم اشاره اکثر استعمال شده است که و دومی که حمزه. براتون گفتم یکی حمزه قطعی است و یک وصل است. و همچنان که
اسم اشاره قریب بعید در این درس به کسرت استعمال شده است. ما اسم التاجر؟ نام تاجر چی است؟ ما اسم الطبیب؟ اینا را شما سوال جواب بدین. یعنی سوال میکنه من هذا الرجل و من ذلك الرجل، شما در جواب در اینجا نوشته کنین آن شخص کی است، در آن هو ذلك الرجل محمدا یا ذلك الرجل و غیره و غیره، هر جمله که در ذهنتان می آید. همچنان اسم التاجر، نام تاجر چی است، شما در پیش نوشته کنین اسم التاجر محمود، اسم التاجر یک چی را بلغارین. اسم الطبیب، در جواب خطان بگین من أين سيارة الطبيب؟ موتر دکتر از کجا است، یعنی موتر از کجا آورده. من أين سيارة التاجر؟ موتر تاجر از کجا است، یعنی از کجا این موتر را گرفته، از کدام ملک، از کدام کشور. انتقال به صفحه بعدی. أين بيت التاجر؟ خانه تاجر کجا است. أين بيت الطبيب؟ خانه دکتر کجا است. تمرینات را انشاءالله درسی بعدی میخوانیم انشاءالله. و الى هنا قد انتهى درسنا اليوم، وإلى اللقاء القادم إن شاء الله سنلتقي فيما بعد بالدرس الثاني من هذا الكتاب دروس البلاغة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.